دیگه نمیره کارتون دادگاه، دیپورت میشین. ولی اگه 2 تا امضا نزده باشین کارت میره دادگاه. دادگاه هم ازتون خسارت میگیره. ارادت هستم از کانال فرهاد چنل. امروز اومدیم به شهر بالیکسیر، یکی از شهرهای پناهنده پذیر ترکیه، با یکی از دوستان به نام آقا حمید. دوست هستم، سالهاست اینجا هستن و امروز میخوام در مورد خودشون، زندگیشون، گذشتهشون و امروز و همینطور چند تا سوال که برای خیلی از پناهنده ها ممکنه جذاب باشه و به کارشون بیاد از ایشون بپرسم، با توجه به تجربه‌ای که اینجا دارن، به خاطر چند سالی که تو این شهر زندگی کردن استفاده کنیم از تجربیاتشون. دیگه صحت و سقم حرفای ایشون با خودتون، من تایید یا تکذیب نمی کنم، ولی میتونید بررسی کنید، از تجربیات ایشون هم استفاده کنید. خب آقا حمید سلام، حالتون چطوره؟ خوبین؟ خیلی ممنون، متشکرم. ببینید الان در حدود 10-11 سال اینجا هستم، از 2013 هم کار وکالت میکنم، هم یعنی مشاور حقوقی هستم، همین که کارهای هنری انجام میدم. خب ترکا میگن کایناک، حالا من نمیدونم چه اسم ایرانی بذارم، هویه بذارم، آتش، نمیدونم چی باید بگم. با توسط آتش روی چوب نقاشی میکنم، خطاطی میکنم، چون خط لاتین و خط ترکی و خط ایرانی رو به قول ترکا کالیگرافیش رو انجام میدم، یعنی خطاطیش رو انجام میدم. تو ایران هم این کار میکردی یا اینجا فقط؟ نه، تو ایران فقط موقعی که بیکار بودم، چون مشغله کاریم زیاد بود به خاطر وکالت، زیاد انجام نمیداد. پناهندگی با پناهجویی چه فرقی داره؟ ترکیه شامل کدوم قسمت از پذیرش مهاجرانه؟ اینجا باید بگیم زمانی که UN بود، هر کس که می اومد کلا پناهجو بود تا زمانی که توسط UN مصاحبه میشد. اوکی؟ چرا؟ چون مصاحبه زود انجام میشد. مثلا نهایتا 1 سال طرف پناهجو بود. مصاحبه UN قبول میشد پناهنده. ولی اینجا چون خیلی طولانی شده و طولانی میشه پروسه سازمان مهاجرت، زمانی که پناهجو میاد و پیش مصاحبه که میشه، ذاتاً اسم پناهنده بهش میخوره، چون بهش کیملیک پناهندگی میدن. اون زمانی که شما باید بگید که چون بعد از سازمان ملل، اون زمانی که شما کیملیک میگیرید پناهنده هستید، ولی قبل شما پناهجو هستید. قرارداد ترکیه اینه که پناهنده میگیره به باز اسکان، به شرط باز اسکان. باز اسکان یعنی کشور سوم. خب بعد چند سال الان طول میکشه با توجه به قوانین جدید که چقدر باید اینجا صبر کنی تا معلوم بشه به کشور سوم؟ به هیچ عنوان قانونی نداره الان. یعنی اصلا معلوم اصلا معلوم. از سال 2014 که افتاد دست سازمان مهاجرت، به هیچ عنوان هیچ چی رو نمیتونی شما. میشه مثلا الان هر کسی توی کشوری اگه 5 سال بمونه بهش اقامت میدن. چطوریه که ترکیه هنوز اقامت نمیده؟ ترکیه جز اون قوانین نیست. ببینید یه قانونی ما داریم، هر کس تو هر کشوری 5 سال باشه، به شرط اینکه اون کشور پناهجو نباشه، باز اسکان نداشته باشه. تنها کشوری که باز اسکان داره از زمان مرحوم رضا شاه این قرارداد منعقد شد، باز اسکان دارن اینجا به هیچ عنوان قبول نمیکنن و جزء بین‌المللی. حتی اگر انصراف بدن کیملیک در واقع توریستی بگیرن هم بعد از 5 سال نه با خرید ملک ببینید اونا اقامت میشه، شما فقط میتونید بمونید. بعد یک سری شرایط داره که بعد از سازمان ملل، یعنی بعد از که سازمان ملل از اینجا رفت، خودشون هم نمیدونن چه جوری. من طبق تحقیقاتی که کردم برای خودم، چون من اینجا بیشتر از مثلا حتی 2 تا 5 سالم بودم، گفتم که آقا یه سری، اولا که مثلا آنکارا شونه خالی کرد، گفت برید سمت والی. ما رفتیم سمت والی کارمندای والی که نمیدونستن اصلا باید چیکار بکنن، گفتن آقا شما 5 سال بعد بیمه براتون رد بشه. بعد من وقتی که توی دادگاه و اینا رفتم دنبال این مسئله، فهمیدم که اصلا هیچ قانونی نداره. یعنی نمیدونن. چرا؟ چون هنوز قانون سازمان مهاجرت تثبیت نشده تو این کشور. توجه کنید از سال 2014 عملاً عوض شد، ولی تا 2018 گفتن طولش بدیم که یواش یواش بیان تو سیستم سازمان مهاجرت. الان از سال 2018 که اومدن، باز هم نتونستن یک قانون سفت و محکم بذارن. مثل که پناهنده اگر اینجا $250,000 سرمایه گذاری کنن میتونن. هر کس، نه پناهنده، هر کس. حالا اگه پناهنده‌ای بخواد این کارو بکنه باید انصراف بده.
از پناهندگی بیاد بیرون، بعد حالا باید خروجی بزنه ورودی بزنه، یه بحث دیگه است که اگر به گنجه من بگم، ولی بعد 250,000 دلار رو میده و اتنداش میشه. خب چه چیزی هستش که اصلا راش بدن بعد از اینکه ورود و خروج؟ آفرین. ببینید میگم چیزی که قانون نداره اینه. من خیلی موکل اینطوری داشتم که حتی ازدواج کردم ولی راش ندادن. مثلا اینجا بعد جالبه، این موکل من رفت عراق، رفت سفارت ترکیه، گفت آقا من به این شرط اومدم که ورود و خروج بزنم، حالا کشور خودم نتونستم برم. سفارت نامه داد که ایشون میتونه وارد کشور ترکیه بشه. مرزبان ترکیه راش نداد. گفت من قانون خودمو دارم. یعنی ببینید الان مثلا شما الان برید کشور ایران، یه نفر بیاد با ویزای کار میخواد بیاد، بره اونجا دوندگیشو بکنه، ویزای کار بگیره، ولی راش نمیده. چرا؟ اصلا قانونی نداره. یعنی دست مرزبان بازه که اینو راه بله، مرزبان میتونه اصلا خیلی راحت. الان شما میگن که آقا زیر 3 ماه اگر کیملیکتون تاریخ تحویل کیملیکتون زیر 3 ماه باشه، شما احتیاجی به ورود و خروج ندارید. خب اوکی، من الان مثلا شده 4 ماه برم پول خاکم بدم، میتونم برگردم؟ به شما میگن بله میتونید برگردید. شما میرین، هیچ تضمینی بر برگشتتون نیست. یه عده‌ای برمیگردن، یه عده‌ای بر نمیگردن. یعنی من اینو بگم کاملا سلیقه‌ای داره عمل میشه. چرا؟ چون هیچ قانون مدونی نداره. خب بعد اون موقع نمیشه وکیل گرفت شکایت کرد که چرا میشه؟ خیلی این کارو کردن بازم نتونستن. یه عده‌ای تونستن، یه عده‌ای نتونستن. حتی من این شنیدارو رو از قاضی‌ها شنیدم که میخوان یه قانون رو تصویب کنن مثل همون 5 سال کشور دیگه بشه. کسایی که بالای 5 سال اینجا هستن بهشون حق انتخاب بدن، بگن آقا میخواید بمونید یا میخواید به برید. شرطی که هیچ خلافی نداشته باشه. چه دیگه مسلم. ببینید هیچ پرونده‌ای، یه بار یکی میگفت آقا من پرونده‌ای نداشتم، بعد رفت برای مصاحبه که امنیت هم حضور داره معمولا تو شهرها، بعد امنیت نگاه کرده بود تو بتیجه آقا، دیده بود که در سال ایشون 4 تا خونه عوض کرده در 1 سال. بعد گفت درسته شاید صاحبخونه نه شکایت کنه، ولی شما خودتون مثل مهره مشکل دارید، چون صاحبخونه حالا نمیاد ولی انداختتون بیرون. این چه وضعیه؟ این چه 4 تا خونه؟ بذارید برای تحقیقات 4 تا خونه. یعنی سعی میکنن زیر ذره بین نگه دارن که شما هیچ مشکلی نداشته باشید، حتی در حد زد و خورد خیلی عادی. آیا ترکیه همچنان پناهجو میپذیره؟ بله، پناهجو میپذیره. طرف باید هی بره شهرها رو سر بزنه؟ بله. مثل قدیم نیست نه آنکارا بگه این شهر رو نه دیگه 83 تا شهر توی ترکیه است که پناهنده پذیره. البته شهرهای بزرگ نه شهرهای کوچیک، 83 تا عضو که میتونه برن شهرها رو سر بزنن و اگر کسی رو داشته باشن اونجا برن اعلام بکنن که مثلا من با ایشون فامیلم، خواهرمه، برادرمه، این کیملیک اینم شناسنامه میگیرن، ولی به غیر از این صورت باید برن شهرها رو دور بزنن. این که گفته میشه ورودی‌های سال 2015 به بعد هیچ کدوم مصاحبه قبول نمیشن صحت؟ نه کسی رو دیدین تو این همین از 2015 به بعد قبول بشه و بره؟ بله. کیس خوب که مورد قبول اداره آسام و پلیس مهاجرت باشه چه نوع کیسیه به نظر شما؟ اومدیم سر اصل مطلب. ببینید مبحث کیس خیلی جالبه. همه کانال‌ها و گروه‌ها و اینا همه دارن از این مسئله سوء استفاده میکنن از پناهنده‌ها. اولا که به قول یار گفتنی اگه سری که درد نمیکنه دستمال نبندین، اگه مشکل ندارید نهید. کیس خوب کیسیه که قابل قبول از لحاظ قضایی کشور ایران باشه. ببینید طرف مثلا آقا من مشروب خوردم، منو شلاق دادن فرار کردم، آدم یه حکم شلاق داشتم. آقا مشروب نمیخوردید، تو کشور شما قانون اساسی اینه که مشروب نخورید. بعد یه سری کیس‌های تعزیری اینا 100% چون سال که بره بالا، مثلا یارو 4 سال اینجاست، حکم تعزیری 2 سال داره. خب خود شما هم نشسته باشین این حکمو ببینید، میگه خب آقا 2 سال گذشته دیگه برگرد ایران دیگه. یعنی حکم باطل شده؟ آره دیگه 2 سال تعزیری دیگه، یعنی 2 سال شما جرم مرتکب نشین مشکل نداره، بخشیده شده. خب یه سری هم از کسای مذهبی که خیلی تعدادشون بالاست و متاسفانه بعد از انتقال به سازمان مهاجرت این کیس همچنان بولد موند ولی ردیه زیادی داشت. اونم اینه که ببینید ما قبلا میشستیم جلوی سازمان یون مصاحبه میکردیم، واقعا نمیفهمیدیم اون طرف چیزش چیه، دینش چیه، مذهبش کاتولیکه، نمیدونم بی خدا، هیچ. اونم هیچ اشاره‌ای نمیکرد، هیچ تعصبی نداشت، قسم خورده بود فلان، اصلا هیچ. تا آخری هم که شما میرفتید یه کشور دیگه ایشونو نمیشناختید.
ولی به نظر خودت اینجا وقتی که وکیل داره ازت مصاحبه میکنه چند درصد میتونی بگی که اون مسیحیه؟ به صفر هم نمیرسه. یعنی مسلما ایشون یه مسلمونه. بعد یه مسلمون تسنن هم هست ها، یعنی اهل تسنن واقعا واجب میدونن رد کردن ما که به عنوان مسیحی میاد. بعدم طرف میره اونجا مصاحبه بکنه، درجا شروع میکنه به کوبیدن اسلام. آقا اسلام دروغه، قرآن دروغه. برای چی؟ یارو میگه برای چی؟ میگه به خاطر اینکه همش تشویق به خشونت کرده، نمیدونم دین مسیحیت دین محبته. طرف میگه خب آیه 20 سوره تثنیه مثلا، اینم که گفته همه رو بکشید. بچه ببینید اطلاعات از اسلام نداریم، میریم اونجا به خاطر اینکه اطلاعات از اسلام نداریم هی مسیحیت میبریم بالا. بعد جالبه که اطلاعات از مسیحیت هم نداریم. بعد طرف 4 تا کتاب خونده میاد قشنگ ما رو میکوبه. بعد دیگه نمیره سر اصل مطلب. اصل مطلب چیه؟ شما برای مسیحیت اومدی، ولی چه اتفاقی افتاده که اومدی؟ آقا من که دینمو عوض کردم، مگه تابلو میزنی اینجا که دینت عوض کردی؟ چرا اومدی؟ به اون چرا هم نمیرسه. انقدر طرف برمیگرده حرفای بدی میزنه نسبت به اسلام. آقا جان اینجا اسلامو بکوبی، طرف مسلمان اهل تسنن 99.5% نشسته اونجا تو ذهنش میگنجونه. خب بهت میگه اصلا واجب میدونه برای خودش، یه اصل براش که تو رو قانون مگه نباید رد کنن؟ نه طبق قانون. ببینید از سال 2014 ترکیه داره وکیل آموزش میده. وکیل آموزش میده که بتونه مصاحبه بگیره، درست؟ بازم نمیتونه. یعنی باز خیلی زمان میبره تا بخواد این کشور که الانم اگه بخواد وارد اتحادیه اروپا بشه یه کار از عبثیه، چون سازمان مهاجرت شد دیگه از چند سال دیگه پناهنده هم نمیپذیره، پناهجو نمیپذیره. یعنی برای خودش باید برداره. اصلا به خاطر همین شد سازمان مهاجرت. برای چی اون از اینجا رفت؟ به خاطر اینکه این قوت پیدا بکنه بشه سازمان مهاجرت و شد و مهاجرت برای خودش برداره. الان نمیدونه با ماها چی کار کنه که کشوری تو این کشور هست. زمانی که کشوری بره دیگه ترکیه برای خودش باید برداره. مثلا کشور آلمان یا رد کنه یا قبول کنه. و اینم یکی از قدم‌هاش برای اتحادیه اروپا است. چون میخواد یه قدم تو اتحادیه اروپا بذاره، یکی از کاراش همین پذیرش پناهنده برای خودش. مثلا میتونه وارد اتحادیه اروپا آمین. بله چرا؟ شرایطی که داره رئیس جمهور عوض بشه میشه. آیا اردوغان به محض اینکه چیز بشه میشه. یعنی کشور بازتر از این میشه. خیلی خیلی بهتر خواهد. یعنی ببینید خیلی جالبه. یه نکته رو من بگم اینه که من واقعا تو این 11 سال نمیدونستم اینجا حزب کمونیست داره. تا همین چند روز پیش که برای بالا رفتن دلار ریختن تو خیابون، من دیدم تلویزیون، روزنامه همه نوشتن حزب کمونیست. ببینید ما حزب کمونیست هم داریم اینجا. پس بنابراین مطمئن باشید تمام حزب‌های دیگه خیلی بازتر و روشن‌تر و اقدامشون بهتر خواهد شد برای ورود به اتحادیه اروپا. و یکی از شرایط اینه که خودشون در واقع پناهنده بردارن. بله، سازمان مهاجرت داشته باشن که اومدن اولین اقدامو این اقدامو کردن. چرا؟ چون خیلی جمعیت زیادی پناهجو اینجا هست. خب پس برای همین اون دیوار مرزی رو کشیدن. بله. جلوی موج ورود رو بگیرن. موج ورود غیر مجاز رو بگیرن. شما ببینید قبلا 80 کیلومتر بود. شما 80 کیلومتر از مرز ترکیه می اومدین، میبایست شما رو پناهجو میکردن یا نمیتونستن دیپورتتون کنن. ببینید تمام اینا دیگه تعطیله. مرزاشون رو محکم میچسبن. بعد حالا به هر صورتی که شما تشریف بردین تو ترکیه، به هر صورت میای اعلام آمادگی میکنی یا اعلام پناهندگی میکنی، پناهجویی اعلام میکنی، خود قاضی، خود اون شخصی که باید شما رو پذیرش کنه مصاحبه میکنه، پذیرش میکنه یا دیپورتت میکنه. دیگه اینجا نمیمونی معطل. همون روز اول. بله، همون ماه اول، مثل کشورهای دیگه. همون ماه اول تکلیف روشن میشه. آقا نشین اینجا نمیدونم 1000 تا خلاف بکن، 1000 تا موادم بفروش، همه کار بکن، بعد بگن آقا ببخشید شما اصلا قبول نشدی. یا بیا اینجا بچه دار بشو، همه کاراتو بکن خونه. نه شما پذیرش نیست. اینا که الان سال‌هاست اینجا هستن، مصاحبه هم نشدن، 5-6 ساله اصلا حتی یک بارم نرفتن، فقط همون روز اول تو اداره مهاجرت مصاحبه کوتاهی ازشون کردن. اینا تکلیفشون چی شد؟ میگم که با صحبتایی که با این آقایون سر کار میکنیم میگن که تا قبل از 23، یعنی مثل این که به این صورتی که قبل از 23 که میخواد رئیس جمهور جدید بیاد، رئیس جمهور قبلی باید تمام تعهدات و مفاد اون قانون قبلی رو اجرا کرده باشه. به قول ما ایرانی‌ها میگن قانون عطف ما سبق نمیکنه. خب شاید تا سال 2023 همین رو بریزن بیرون. آره که همین قصدم دارم.
همه رو بیرون کنن. ببینید قصدشون من فکر میکنم اون 5 ساله است که 5 سال نشه. آره اون 5 سال نشه. اونایی که بالای 5 ساله دیگه نمیتونن کاری بکنن، چون طبق اتحادیه اروپا میخوام بیان جلو. تو هر کشور اروپایی شما 5 سال دستگیر نشی، خلاف نکنی، خبری ازت نباشه، میتونی ادعای شهروندی بکنی و شهروندی هم میتونی، یعنی نری از کشور بیرون، هیچ مشکلی برات پیش نیاد. درست؟ اگر بخوان وارد اتحادیه اروپا بشن و بخوان یکی از مفاد رو اجرا بکنن، همین بلا میاد بیرون. بعد مثلا یه کسی هست اصلا نمیدونه این کیسی که داره ارائه میده اصلا جزء قوانین جمهوری اسلامیه، اصلا نمیدونه این کیسی که داره ادامه کیس نیست، یعنی اصلا خبر نداره. من نمیتونم بگم این کیس قبولیه، چون اون مشاوری که نشسته، اون وکیلی که نشسته روبرو شما اصلا نمیدونم کی هست. پس همه شانسیه بنابراین. بله شانسه. نه آقا یه چیزی بگو واقعا مورد قبول تو مسائل قضایی باشه. خب حالا شرط پذیرش کشور سوم چه روندی رو داره؟ ببینید پرونده اینجا وقتی قبول شد باید تماس بگیرید با کشوری، ببینید پروندهتون اومده کشوری یا نه. یه کلمه ای هم هست که بعضی موقع کشوری میزنه، خیلی ناامید کننده است. اونم اینه که آقا هر پرونده‌ای که قبول بشه ملاک نیست که بیاد کشوری. اینو خیلی به پناهجوها میگن، ببخشید به پناهنده ها میگن. شما باید ببینید وقتی قبول میشید آیا پروندهتون رفته کشوری یا نه. با همون 444 868 فکر کنم باید زنگ بزنید ببینید پروندهتون اومده کشوری. البته بعد از مصاحبه قبول شدنتون که شرطی مرتجع شدین، بعد 3 سال که گرفتین که میگه 3 سالتون که تحقیق کرد، باید ببینید آیا پروندهتون رفته کشوری یا نه. خب زنگ میزنید میگه که نه نیومده کشوری، باید برید سازمان یابانجی شعبه بگید چرا پرونده ما کشوری نرفته. یعنی اول مصاحبه رو قبول بشن، بله. کیملیکشون هم 3 سال گذشته باشه. نه شرطی مرتجع شده باشه، کیملیک 3 ساله. کیملیک 3 ساله هم بعد گرفته باشن، زنگ بزنن. بعد اون موقع میتونن به کشوری زنگ. بله کشوری زنگ بزنن بگن آقا این شماره کیس ما، این شماره پرونده ما آیا اومده کشوری یا نه. اگر گفتن نیومده برن یابانجی شعبه بگن چرا نفرستادین کشوری. خب یابانجی شعبه 2 تا صحبت میکنه، میگه که کشوری نمیدیم، که خب حالا علتشو بگن، حالا بعضیا نمیگن، یکی میگه آقا پرونده مثلا کامل نشده بفرستیم، شما یه بار دیگه باید مصاحبه بشید. پس ممکن تو مصاحبه دوم رد شن. بله ممکن. حالا کسی که ردی میگیرن چیکار میتونن بکنن بعدش؟ این خوبه. ببینید وقتی طرف ردی میگیره، اگه سازمان مهاجرت اون برگه 15 روزه رو بهش بده، اون برگه رو بهش بده، ایشون میتونه بره دادگاه، بره آسان یه وکیل تسخیری بگیره. چرا؟ چون اون وکیل باید اون دیلیکشه رو بنویسه، بعد بره اون دیلیکشه رو بده، تحویل بده که من اعتراض دارم نسبت به رد شدن. خب ما قاضی نداریم که مسائل ایران رو بدونه یا مسائل سیاسی ایران رو بدونه. مسلماً 3 ماه بعد یه ردی براش میاد دوباره، ایشون میتونه دوباره اعتراض بکنه. خب مسلماً بعدش دوباره رد. این فاصله رو میتونه تو ترکیه باشه ولی بدون کیملیک. نه کیملیکش تمدید میشه، شاید هم کیملیک ازش بگیرن دیگه بهش ندن چون تاریخش میخواد عوض. خب پس مسلماً احتمال داره مثلا تو کرونا 2 سال واقعا پرونده ها خوابید، احتمال داره سر هر جریانی بتونه 1 سال تا 3 سال بمونه ولی بدون کیملیک، یعنی هیچی نداره دیگه. بعد یک کاغذ هم بهش میدن که شما عبور موقت دارید فعلا چون پروندهتون رو استیناف، ولی انتها باز دوباره چی ردی تایید. خب بعد بعد برگردن ایران. یعنی واقعا اگر مشکلی هم داشته باشن بعد برگردن کشور. مسلماً مشکلی نداره، چون من اینجا ندیدم، واقعا ندیدم کسی که مشکل داشته باشه، یعنی مشکل اصلی ها، یعنی مشکلی که واقعا نتونه ایران بره بعد به اینا رد کرده باشن. شما وقتی که میگی من مشکل دارم باید قاضی رو قانع کنی. تا الان میتونم بگم انگشت شمار بوده کسی که قاضی رو قانع کرده ها، چون اولین حرکتی که انجام میدم میرم سراغ وکیل ترک. آقا وکیل ترک از خود قاضی بهتره که اونم نمیدونه مسائل ایران چیه. من نظرم اگه میخوای بری پیش وکیل ترک به اصطلاح بگی این قانون کشور من اینجوری بوده، من فکر میکنم باید از وکیل ایرانی هم استفاده کنی که او بلند شه بره پیش اون قاضی، پیش اون وکیل ترک توضیح بده، بگه آقا طبق کشور قانون کشور ما اینجوری بهتره که متقاعد کنید قاضی رو. خب بعد اینا میتونن به کشور دیگه‌ای برن پناهنده بشن مثل ارمنستان، نه مثل لبنان؟ نه شنیدم که هیچ کدوم از کشورها دیگه ایوانی وجود نداره، یعنی کسی کاری نمیکنه.
آره دیگه الان قاچاق برن جلو. باید قاچاق برن جلو که اصلا تایید نمی‌کنم مثلا توی این مدت. حالا یه سری هستن میگن آقا چرا اصلا قبل از اینکه ما بریم مصاحبه بشیم و رد بشیم انصراف ندیم و توریستی نگیریم یا شرکت ثبت نکنیم از طریق اون دوباره وارد ترکیه بشیم، چون اگر که مثلا اینکه ردی بگیری دیگه نمیتونی انصراف هم حتی بدی بری توریستی بگیری، ولی اگر قبل از مصاحبه خودت رو در واقع توریستی بکنی بعد بری انصراف بدی مثلا اینکه شغلی. خب شرطش اینه که ورود و خروج نزنی، چون ورود و خروج هیچ اعتباری بهش نیست. خب قانون ورود و خروج چجوریه؟ چه کسی ببینید ورود و خروج کسانی داره؟ که کیملیکشون از زمانی که خودشون رو معرفی کردن ترکیه، الان پناهجو رو میگم، وارد ترکیه شده تا قبل از 3 ماه کیملیک گرفته، قبل از 3 ماه کیملیک گرفته، این میتونه بره انصراف بده، ورود و خروج نزنه. حتی اگه قاچاق اومده باشن؟ دارم میگم از تاریخ ورود رو کی تعیین میکنه؟ پاسپورت. پس قاچاقیا نمیتونه. نه اصلا قاچاق که هیچ. بعد حتما ورود و خروج باید حتما. بعد نگاه میکنه طرف میبینه این ورودش با گرفتن کیملیکش زیر 3 ماهه، زیر 90 روزه. خب میاد اینو جزء قوانین توریستی میکنه، یعنی کسانی که حق اینو داشتن که اعلام اقامت توریستی. حالا اگه پاسپورت جدید بگیرن اینا که قاچاق اومدن مینویسه تو پاسپورت. پاسپورت جدید بالاخره گرفتن دیگه. خب مینویسه تو پاسپورت که ورود و خروجشون کی بوده. البته من شنیدم کسانی که اینجا پناهندن یا پناهجو هستن اصلا این چالیشمای زین و بیمه در واقع فقط سابقه بیمه شونه، یعنی هیچ چیزی نداره که به پاسپورت ختم بشه. به پاسپورت ختم نمیشه آقا فرهاد. ببینید من چی دارم میگم اگر این 5 سال، خب اگر این قانون جدید بیاد و شما بعد از اینکه قبول شدی بخوای وطن داشت بشی، اون بیمه کمکت میکنه. نمیخوام بگم صرفاً به خاطر اون بیمه شما وطن داشت بشی، خیر. ببینید من چند تا مهره دارم استفاده میکنم برای رفتن به وطن داشت. اگه بگم باید بیمه رد کرده باشی میگم این بیمه. اگه بگن چالش مایزی میگم این چالش مایزی. اگه بخوام بالای 5 سال باشه خب اینم بالای 5 ساله. بعد آخری چی بود؟ پاسپورت باید داشته باشه، خب اینم پاسپورت. خب دوست دارین از بیماری جسمیتون بگین یا نه؟ والا برای تجربه اینجا اصلا میرسن به کسانی که آره ببین من تو وان متوجه شدم که بیماری دارم، MS داشتم و دارم و واقعا بهم رسیدم. آزمایش‌ها رو انجام دادن، آب نخاع گرفتن فلان. بعد ببینید قانونی پیش رفتم، یعنی اگر میگفتش که برو 26 روز دیگه بیا، میرفتم 26 روز دیگه میمدم. مثل بقیه عمل نمی‌کردم که خب دوست من اینجا بود که MS داشت، الانم رفت ایران، میگه برو 26 روز دیگه بیا، طرف میره 80 روز دیگه میاد. بعد یارو میگه آقا مثلا امارات الان دیگه تایید نمیشه، امارات مثلا بابا دور جدید ببینی. نه اون کار انجام میدادم با دکترم، هر بالا پایینی هم که میشد مسائل مغزیم سری به دکترم میگفتم. بعد دکترم دید خب منم به خودم اهمیت میدم دیگه اومد داروهامو بهم تجویز کرد. واقعا خدا خیرشون بده، من هر روز آمپول میزدم، حتی هیچ وقت یادم نمیره. یه خانمی بهم زنگ زد بعد از 1 سال و نیم بود، گفتش که من از استانبول اومدم، میخوام اون پمپ آمپولتون رو عوض کنم، یه پمپ جدید اومده، کارایش اینطوری. خب من گفتم کجا باید؟ گفت هر جا که شما بگید من میام پمپ بهتون. گفتم همون بیمارستان خوب نیست. گفت چرا؟ همون یه ساعتی قرار گذاشتم رفتم بیمارستان، پمپ به من داد، بعد گفت خب کاری نداره من باید برگردم استانبول. یعنی واقعا آدم چیز میشه، تکون میخوره که اینقدر شما باید برای من ارزش قائل بشید. حالا منی که تو کشورم مثلا عددی حساب نمیشد. مثلا بعد یه بارم 3 نفر مراجعه کردن وان خونمون که آقا واقعا مشکلاتت انجام میشه، یعنی که توی وان بهتون رسیدگی میشه، که خیلی رسیدگی میکردن. 2 سال و نیم من هر روز آمپول میزدم که وقتی قیمت آمپولا رو از ایران سوال میکردم، از بچه تو گروه MSC ها بودم، از اولا که اونا به هیچ عنوان هر روز آمپول نمیزدن، هفته یه بار آمپول میزدن. بعد یکی از دوستان میگفتش که برای خانومم این آمپولا رو میگیرم در حدود 20 روز میدوام تو اداره بیمه و آبان و این ور اون ور تا بتونم یه دونه آمپول تهیه بکنم و نمیدونم 220,000 تومان اینطور هم باید بدم.
خب من تا 2 سال هیچ مشکلی برای آمپولام نداشتم. 3 ماه به 3 ماه زودتر آمپولامو میذاشتن میدادن بهم و حتی داروخونه میگفتش که اگر یخچال خونه‌تون ندارید ما نگه میداریم هر روز بهتون بدیم. گفتم نه بعد از اون افتادم به قرص. خب یک کمی مثلا بالاتر رفت. تا همین الان هم که دارم با شما صحبت میکنم واقعا قرص کم بود برام نیست. بعد جدیدن هم فهمیدم که مبلغ قرصم خیلی بالاست و من تا حالا 1 لیرم بابت قرصم ندادم. خیلی بالا. اگه پناهنده ها رو بیمه‌هاشون رو لغو نکردن چرا؟ خب ببینید اونایی که درصد مریضیشون بالا باشه بیمهشون هست. من شنیدم بیمه فقط دارو رو شامل نمیشه، فقط درمان و بیمارستان و اورژانس و اینا بیمه هست. یعنی اگه بخواید دارویی بخرید خودتون بخرید. نه من داروم رایگان میگیرم. یعنی به هیچ عنوان نمیدونستم مثلا قیمت قرصم اینقدر گرونه. بعد بهم راحت دارن میرسن و خیلی هم ممنونم ازشون. یعنی واقعا ازشون ممنونم. و هیچ ببینید من پول ماهی نمیدم. حتی برای خودم هم سوال شد. یه بار رفتم داروخونه مثلا یه 6 ماه طول کشید رفتم داروخونه بعد گفت شما یه مبلغی بدهید. گفتم بدهی بابت چی؟ اگه داروهای من جزء بیماری خاصی است مگه من؟ گفتن چرا؟ شما داری پول معاینه دکتر رو میدی. وقتی میری دکتر مثلا 35 لیره ازت پول معاینه میگیره. همه پناهنده هایی که حتی 1 سالم بیمه دارن این پول میدن. ولی چون تو داروخونه این پولو میدن فکر کنم پول دارو دارن میدن. نه این پول معاینه دکتر یا پلیکلینیک معاینه دکترش فرق میکنه یا اورژانس معاینه دکترش فرق میکنه. توجه. ولی چون تو داروخونه داری میدین فکر کنم پول دارو داری میدیم. نه توی بیمه‌های پناهنده‌های عادی هم یه سری به اصطلاح مبالغ رایگانه، یعنی داروها رایگانه. حالا نظرتون در مورد کشور ترکیه، مردم ترکیه چیه؟ با توجه به اینکه سال‌هاست اینجاییم. میتونم در کل بگم خیلی خوبه. اگر ما اذیتش نکنیم خوبن. آدمای البته حالتی هستن. حالتی میدونین چه؟ یعنی یه بار خوبن یه بار بدن. خب اونا بستگی داره، قضاوت نمی‌کنیم، بستگی به حالت روز قبلشون داره. حالا بیادشون الکل مثلا مصرف میکنن، شاید حالشون مثلا اونجوری باید شاید خوب نیست فرداش، ولی در کل آدمای انسانای خیلی خوبی، خیلی آرومن، خیلی حوصله‌شون بیشتر از ماست. خیلی وسط چهارراه حتما برای پیش اومده، وسط چهارراه یه ترمز میکنه مادرشو پیاده میکنه، کسی بوق نمیزنه آی فلان برو، نه خیلی خوبه. البته خب اونجا شلوغه، اونجا بابا ماشاءالله. بعد اینجا میدونی ریلکس، مردم فقط در مورد حساب کتابی که در مورد پول خیلی حساسه. حال نمیدونم به خاطر صفراشو برداشتن یا به خاطر اینکه ارزش پولشون رو میدونن، اصلا پول بده نیستن، یعنی قولم بهت بدن پولو میگیرن ولی نمیدن. آره نمیدن. ولی حالا خدا رو شکر اینا چکشون اونجوری نیستش که مثلا تو مثل ایران تو دست همه باشه، ولی همه چکا برگشتیه، همه چکا چون اصلا خوش حساب نیستن. این مثلا من توی این چند ساله شاید باور میکنید 2 نفریدم خوش حسابن، اونا اینقدر عصبی ان که اصلا نمیتونه سمتشون بری. همین. حالا هدف آیندهتون چیه برای زندگیتون اینجا؟ آمین اینجا من بتونم دخترم، خانومم، آرزوم اینه که یه خونه ویلایی داشته باشم، سگم تو خونه باشه، یه کارگام داشته باشم و به خاطر بیماری ام اس میخوام یواش یواش از وکالت بیام بیرون، یعنی یواش یواش خانومم به جای خودم برای کار باشه، بعد خودم بچسبم به همین کار نقاشیام. آره خیلی دوست دارم. آره چون دخترتون چند وقت دیگه 18 سالش میشه؟ 4 سال دیگه. 4 سال دیگه خودش میتونه اینجا وطن داشته؟ بله دیگه. بزرگ شده اینجاست یا متولد اینجاست؟ نه بزرگ شده اینجاست. 4 سال و نیمش بوده اومده. 4 ساله. متولدین اینجا میتونن بعد از 18 سالگی وطن داشته؟ خب آره اونم شرایط داره. اونم یه سری شرایط داره که بعداً میگیم. متولدینشون باید پدرشون مثلا تقاضای این کارو کرده باشه، یک سری پدر خونده باید داشته باشن، یه سری شرایط داره. یعنی اینجوری نمیشه که یک پناهنده بیاد اینجا بچه دار شه، بچه‌ش بعد از 18 سالگی؟ نه. او پناهنده که میاد اینجا بچه‌ش پاسپورت ایرانی هم داره. یعنی درجا باید بره سفارت یه پاسپورت ایرانی براش بگیره. اوکی؟ بعد توی پاسپورت میزنن پدرش کیه؟ فلانیه. ایران
توجه که درسته من دیدم اینجا زده بود ترکیه بالیکسیر یا میگن نمیشه بریم ازمیر بگیریم شناسا برای دختر بود چون فرق میکنه ولی اون ایرانیه توجه که اون به خاطره که میخواد خروج بکنه یا ورود بکنه اون پاسپورت رو باید داشته باشه یعنی اصلا به این صورت نیست من نه بچه‌م 4 سال و نیم میشه ولی خب در کل ترکه دیگه 4 سال و نیم اینجاست آره سواد ایرانی نداره برای همین اصطلاحات بلد نیست بعضی موقع خیلی جالب با ما حرف میزنه این ترکایی که میخوان مثلا فارسی هم مثل همین خانمی که تو ترجمه مدرسه اذیتش نمیکنن نه اولا که نمیفهمن نه اینکه نفهمن میدونن اتفاقا یکی از معضلات ما این بود نه برای اذیت برای اینکه مثلا تو یک سال 4 یادمه سال 4 دبستانش مدرسه بهش اهمیت نمیداد معلم یه بار مادرش رفته بود گفت چرا مثلا گفت خود شما که میخوایم بریم یعنی ما رو همیشه به چشم یک مهمان نگاه میکنن که دارن چند وقت دیگه میرن همشون هم این سوالو میکنن بلا استثنا تا میگی مثلا من میفهمن یابانی شما 2 سال دیگه میرین کانادا تو ذهنشون اینه بعد رفتیم اینجا گفتیم نه ما جزء رفته ها نیستیم اینایی که 2 سال دیگه میخوام برن الان چند سال اینجا هستیم بعد ما تا چند وقت دیگه وطن داشت میگیریم کنن بعد خیلی خوششون میومد بعد تونستیم معلم رو متقاعدش کنیم که نمیخوایم بریم الانم دیگه میدونن چون آره اصلا نگاه میکنن میبینن الیساس کلاس آنا اوکول چیز آمادگی اینجا بوده یک حساب دیگه باز میکنن بعدم میپرسن تو میخواید بمونی میگه آره من اینجا میمونم پدرم مثلا میمونه مادرم میمونه الان تو این شهر بالیکسیر برای یه خانواده مثل خودتون چقدر هزینه است در ماه تا 4 روز پیش فرق می‌کرد الان والا چی بگم 2-3 هزار تا چون ببین خیلی تاثیر منفی گذاشت 2000-3000 که فقط اجاره خونه آره نه خب بالیکسیر اجاره خونش انقدر نیست ببینید یادمه من 5 سال قیمت روغن اینجا 1 قروش تغییر نکرد 1 قروش حتی یادم گوجه فرنگی چند قروش تغییر کرد بعد دوباره برگشت سر جاش چون خیلی اتحاد دارن بادمجون تغییر کرده بود اینا گفتن زنگ زدن به خانمم دوست داشت بادمجون نخر دوباره قیمت ولی این دلاره یه دفعه ترکوند من یه موتور برقی دارم رفتم باتریش 2 تاشو عوض کردم گرفتم 500 تا بعد به 4-5 روز نکشید گفتم یکی دیگه‌اش هم خرابه گفتم الان شده 600 تا چون اینا اینترنتی خرید میکنن پولشون رو نمیخوابونن جنس بخرن بذارن گوشه مغازه‌شون اینجا خیلی اینترنت حتی پیرزنایی دیدم که خدا این ننه چجوری سواد داره قشنگ با اینترنت خرید میکنه بعد خیلی اینترنت چجوری بگم وصل خانوادگیشونه یعنی وصل به زندگیشونه خیلی اکثر خریداشون اینجوری میکنن ما هم البته راه افتادیم دیگه ما هم اکثر خریدامون ترندیل و این ور اونور انجام میدیم اگه تبلیغ نشه برای ترندیل خب خیلی ممنون وقت گذاشتین سپاسگزارم آقا ممنون شما تشریف بردیم بالاخره استانبول اومدین پیج اینستاگرامتون من پایین چیز میذارم ممنون دوستان خواستن سفارش تابلوی خواستن بدن آره ممنون عکس میتونن بفرستن شما بکشید و اینا که کاراتون هم دیدن دیگه اونجا میذارم بعد به عنوان وکالت ایران هم شاید بتونید شما مشاوره بدید دیگه آره اگر براتون ممانعت نداره تلفن منم بذارید که تو همون اینستاگرام هم هست تلگرام و واتساپ هم دارم فقط زیاد زنگ نزن چون اینستاگرام نه آخه ببینید یه مدت یه دین از این کلیساها اومد این اجازه رو گرفت گذاشت شما نمیدونی آخرش من مجبور شدم خطم رو عوض کنم اینقدر زنگ می‌زنه یعنی تعداد زنگ بعد اصلا برمیگشت میگفت که گنجش مفتی چه مفتی داره آقا منم زندگی دارم شما هم زندگی دارید بعد یه سوالو یه بار بکنید هی دوباره بعد تو کانال من توضیح میدادم دوباره زنگ میزد آقا اینجوری یه خانم میزنه بعدم چرا ایرانی‌ها اینجا تا میگه وکیل اسم طلاق میافته تو ذهنشون جداشن یا میخوان نمیدونم اینجوری شده یعنی زیاد اعصاب خورد نکنید ولی میذارم برای مشاوره بله من مشاوره در خدمتتون هستم تلفنی یعنی شما فکر کنم منو بشناسید دیگه بالاخره مشاوره تلفنی اون تلفن هم بذارید بله مشاوره در خدمت خیلی ممنون مرسی بچه‌ها از اینکه همراه ما بودین برنامه دیگه خداحافظ خداحافظ